خوش اومدی به مدیتیشن امروز. مدیتیشن امروز برای گفتار درست و کلمات هست. روز 10 از 21 روز سفر مدیتیشن با آموزه های بودا. گفتار درست یعنی صداقت، مهربانی و سکوت به موقع. کلمات ما انرژی دارند. میسازند یا ویران میکنند. امروز تمرین میکنیم که کلاممان را نور کنیم. با آگاهی جایی رو برای نشستن انتخاب کن. نفسات رو با من دنبال کن. تا اینجای امروزت و کلماتت فکر کن. چطور گفتگو کردی؟ چطور شنیدی؟ آیا چیزی گفتی که از روی خشم یا بی‌صبری بود؟ آیا چیزی بوده که میتونست با کلمات تو مهر رو بیاره؟ بودا میگوید قبل از گفتن هر چیزی از خودت بپرس آیا این حقیقت دارد؟ آیا مفید است؟ آیا از سر مهر است؟ با من تکرار کن. من کلامم را میبینم. من با گفتارم صلح را انتخاب میکنم. لحظه فقط سکوت کن در فضایی که الان هستی. بدون کلام همه چیز برای تو روشن. نیت امروز آگاهی به کلامه. باشد که نور دل بودا به دلهای دور و نزدیک ما بتابد. آمین. دم و بازدم مهدخت.